وسع کرسی السماوات و الارض. کرسی خدا وسعت داره، آسمان ها و زمین همه رو در بر می‌گیره. وقتی میگن کرسی کنایه از قدرت حضرت آسمان و زمین هم که میفرماید هیچ وقت مقصود این آسمان نیست و این زمین، مقصود آسمان و زمین و هر چیزی که در اونها هست، هر چیزی که در اونها هست. کرسی یعنی احاطه امر الهی، قدرت الهی. آسمان و زمین هم داخل در کرسی هستند. چطور می شود که کرسی یکی آسمان و زمین در بر بگیره؟ کی میتونه کرسیش آسمان و زمین در بر بگیره؟ کسی که به ذرات آسمان و زمین علم داشته باشه. کی میتونه به ذرات آسمان و زمین علم داشته باشه؟ اونی که خلقش کرد. خلقتش مال او هست، علم به همه ذرات هم مال او هست، قدرتش هم داره، احاطه‌ش هم برای هست. ما هم تا اون حدی قدرت داریم که علم داریم. یک پادشاه یک بخش از مملکت رو که نمیشناسه تحت نفوذش نیست. اگر بخواد تحت نفوذش باشه باید خوب بشناسه و در بین اینایی که میشناسه، اونایی که خوب میشناسه، زیر و بمش و چم و خمش رو میدونه، صنعتش رو میشناسه، کشاورزیش رو میشناسه، راهکارهای در روش رو میشناسه، آدمای خوبش رو میشناسه، آدمای بدش رو میشناسه، توی اینا به این بیشتر مسلط. و البته هیچ کس تسلط کامل و مطلق نداره. چرا؟ چون علم مطلق نداره.